زویا واسه چی اومدی؟ تو که ولم کردی رفتی. زویا اون موقع مجبور بودم از اونجا برم. تو نرفتی، بلکه منو مثل یه آشغال پرت کردی و رفتی. حرفمو درک کن. اگه اون موقع منو به کی سپردی وقتی رفتی؟ چرا منو با خودت نبردی اسمی؟ چون نمیتونستم تو رو با خودم از اونجا ببرم. برای چی نمیتونستی ببری؟ من زنتم، اختیارمو داری. ببین چی میگم بهت. من هیچ حرفی باهات ندارم، از اینجا برو. زویا من اومدم باهات صحبت کنم. به جای عصبانیت بهتر آروم باشی و به حرفام گوش کنی. من دارم میگم از اینجا برو. از اینجا برو ازمیر، وگرنه یه بلایی سر خودم میارم. وای این بچه معلوم نیست تو چه حالی، نکنه داره بیتابی میکنه. برم ببینم چی کار میکنه. نگران شدم پشتم برم. ای خدا. زویا من تا باهات حرف نزنم از اینجا نمیرم. اگه من اونجا میموندم اینا همشون مجبورمون میکردن طلاق بگیریم. زویا دخترم. ده زویا. وای تو هنوز نخوابیدی؟ خب معلومه که این همه اتفاقای ناجور افتاده، نمیتونی بخوابی. ولی ببین دخترم، تو زندگی اتفاقای بدتر از اینم هست، اما بعدن این اتفاقای بد تموم میشه. اصلا نگران نباش. فقط مدلای زندگی خورده با هم دیگه فرق میکنه. تو اصلا نگران نباشی. قربونت برم. اتفاقا زندگی رو تموم نمی کنم. عوض می کنم. قربونت برم मेरा मैं करा इंतजार